معرفی فیلم ابسشن توی این ویدیو. تا حالا شده اونقدر عاشق یه نفر باشی که آرزو کنی کاش یه راهی وجود داشت که اون آدم بدون هیچ شکی عاشقت بشه؟ نه با تلاش، نه با صبر، نه با شانس، فقط یه کاری کنی که همه چیز همونطوری که تو میخوای پیش بره. حالا تصور کن واقعا همچین چیزی پیدا کنی، یه وسیله‌ای که بتونه بزرگترین خواستت رو برآورده کنه. ولی مشکل اینجاست، اگه چیزی که به دست میاری عشق واقعی نباشه چی؟ اگه اون آدم عاشقت بشه ولی نه به خاطر اینکه خودش انتخاب کرده، اون موقع هنوز هم خوشحالی؟ یا چیزی که فکر میکردی رویات بوده تبدیل میشه به بزرگترین کابوست؟ این دقیقاً ایده فیلم ابسشن محصول 2025، یه فیلم ترسناک روانشناختی و ماورایی که از یه حس خیلی ساده شروع میشه، یه عشق یه طرفه، ولی کم کم نشون میده که وقتی علاقه تبدیل به وسواس بشه مرز بین عشق و نابودی چقدر باریکه. ابسشن به کارگردانی و نویسندگی کوری بارکر ساخته شده، کسی که قبل از این فیلم با پروژه کم هزینه میلکن سریال شناخته شد. فیلمی که فقط با حدود $800 ساخته شد و بعد از انتشار مستقل توی یوتیوب تبدیل به یه اثر وایرال شد و همین موفقیت کمک کرد مسیر ساخت ابسشن براش باز بشه. اما چیزی که درباره ابسشن جالبه اینه که با وجود ایده بزرگش با بودجه خیلی محدودی ساخته شد، زیر $1 میلیون. با این حال وقتی فیلم آماده شد چند تا کمپانی بزرگ مثل A24 و نئون هم دنبال خریدش بودن و در نهایت فوکاس فیوچرز حق پخشش رو با مبلغی بالای $15 میلیون گرفت. یعنی یه فیلم کم هزینه تونست توجه آدمایی رو جلب کنه که دنبال پروژه های متفاوتی بودن. Like super dating. Like what? Is she okay? No. داستان فیلم درباره یه پسری به اسم بر یه آدم نسبتاً تنها و رمانتیکه، کسی که مدت هاست عاشق دختری به اسم نیکی شده. نیکی برای بر فقط یه آدم معمولی نیست، کسیه که مدت ها توی ذهنش جای خاصی داشته. اما مشکل اینجا اینه که بر هیچ وقت واقعا نمیتونه که احساسات خودش رو درست بیان کنه. اون توی یه موقعیتی گیر کرده که خیلی شاید تجربهش کرده باشن، دوست داشتن کسی ولی ندونستن این که آیا اون آدم هم همین حس رو داره یا نه. موقعیتی که یه نفر رو دوست داری ولی همش با خودت درگیری که آیا اونم منو دوست داره یا نه، و همین ناتوانی کم کم باعث میشه که بر دنبال یه راه میانبر بگرده تا اینکه با یه چیز عجیب روبرو میشه، چیزی به اسم وان ویش ویلو. I made a wish. I wish Nikki Freeman loved me more than anyone in the world. یه وسیله مرموز که گفته میشه میتونه یه آرزو رو برآورده کنه و خب وقتی کسی سالها دنبال یه عشق واقعی بوده خیلی سخته که جلوی چنین فرصتی مقاومت کنه. One wish, Willow. You only get one wish. بر بزرگترین آرزوشو میکنه اینکه نیکی عاشقش بشه. Bear, I love you so much. You love me more than anyone in the world? Yes, more than anyone. اما چیزی که بر نمیفهمه اینه که بعضی از آرزوها دقیقاً همون شکلی که میخوای برآورده نمیشن. بعضی وقتا رسیدن به چیزی که همیشه دنبالش بودی از نرسیدن بهش هم ترسناکتره، چون وقتی که احساسات یه نفر رو مجبور کنی به وجود بیاد دیگه معلوم نیستش که چیزی که داری واقعاً عشقه یا فقط یه نتیجه مصنوعیه. یکی از جذابترین بخش‌های ابسشن همین بازی با مفهوم عشقه
فیلم نمیخواد فقط بگه یه وسیله جادویی خطرناکه. اتفاقا طبق گفته کوری بارکر، وان ویشفیلو خودش ذاتاً یه نیروی خوب یا بد نیست. مشکل از آرزوی آدماه، از چیزی که درخواست میکنن و بر دقیقاً چیزی رو میخواد که شاید از اول نباید میخواسته. چون فرق بزرگی بین دوست داشته شدن و مالک شدن وجود داره. عشق واقعی یعنی یه نفر خودش به خودی خود انتخاب کنه که کنار تو باشه. ولی وقتی که انتخاب رو از یه نفر بگیری، چیزی که باقی میمونه شاید فقط یه نسخه ترسناکی از عشق باشه. از نظر بازیگری هم فیلم روی دوتا شخصیت اصلیش خیلی حساب کرده. نقش بر رو مایکل جانستون بازی میکنه، شخصیتی که اول داستان شاید حتی باعث بشه که باهاش همدردی کنی، چون بیشتر شبیه یه آدم تنهاست که فقط و فقط میخواد که یه نفر بالاخره اونو انتخاب کنه. اما مشکل از جایی شروع میشه که این خواسته کم کم تبدیل به یه نیاز و وسواس میشه. You love me more than anyone in the world? Yes, more than anyone. توی طرف مقابل ایندن آوارت نقش نیکی رو بازی میکنه، شخصیتی که باید همزمان چند تا حالت متفاوت رو نشون بده: عشق، ترس، سردرگمی و وحشتی که کم کم داره شکل میگیره. جالب اینجا اینه که خود ایندن آوارته طرفدار فیلم‌های ترسناک نیست و حتی همبازیش هم گفته وقتی که هریدیتری رو دید از شدت ترس از اتاق بیرون رفت. ولی با وجود این یکی از سخت‌ترین نقش‌های فیلم رو اجرا کرد. I love you. I love you. I love you. I love you. یکی از نکات جالب پشت صحنه اینه که کارگردان برای اینکه حس شک و تردید بر رو بهتر منتقل کنه، بعضی صحنه‌ها رو با دو حالت مختلف فیلم برداری کرده. یه بار طوری که انگار نیکی واقعا به بر علاقه داره و یه بار طوری که انگار هیچ احساسی بهش نداره. بعدش هم که هر دو تا حالت رو داخل فیلم استفاده کرده تا خود مخاطب هم مثل بر ندونه که واقعیت دقیقاً چیه و این باعث میشه فیلم فقط درباره اتفاقات بیرونی نباشه، درباره ذهن و برداشت شخصیت اصلی هم باشه. از نظر ساخت هم ابسشن یه پروژه متفاوت بوده. کل فیلم فقط توی 20 روز فیلم برداری شده. کوری بارکر سبک خاصی برای فیلم داشته. تلاش کرده تا جای ممکن کاتای اضافی نزن و فیلم بیشتر از زاویه دید بر روایت بشه. یعنی ما خیلی وقتا دنیا رو همونطوری میبینیم که بر میبینه و همین باعث میشه که بین چیزی که واقعا اتفاق افتاده و چیزی که بر فکر میکنه اتفاق افتاده شک ایجاد بشه. حتی طراحی وان ویشفیلو هم جالبه. ایده این وسیله از یه خودکاری که کارگردان توی کودکی باهاش بازی می‌کرده الهام گرفته شده. تیم طراحی حتی بخشی از مکانیزم اون وسیله رو بازسازی کردن و داخل وسیله فیلم استفاده کردن. ظاهرش هم طوری طراحی شده که اولش کمی عجیب ولی بی خطر به نظر برسه. چیزی شبیه یه وسیله قدیمی و نوستالژیک و همین تضاد باعث میشه که ترسناک‌تر بشه. چون خیلی از چیزهای خطرناک اولش شبیه چیزهای معمولی به نظر میاد. در نهایت چیزی که ابسشن رو از یه فیلم ترسناک معمولی جدا میکنه اینه که ترس اصلیش از یه موجود عجیب نمیاد. ترس اصلی از یه سوال انسانی میاد. آدم برای رسیدن به چیزی که میخواد حاضر میشه که چقدر جلو بره، چقدر حاضر واقعیت رو نادیده بگیره و آیا چیزی که با زور به دست بیاد هنوز هم ارزش داشتن رو داره. این فیلم درباره یه آرزوی ساده است. یه نفر که فقط میخواد دوست داشته باشه، ولی همین خواسته ساده تبدیل میشه به یک کابوس خطرناک. پس اگه فیلمای ترسناک روانشناختی دوست داری که فقط دنبال جامپ اسکیر و خون و هیولا نیستن و یه ایده پشت داستانشون داره، ابسشن میتونه که انتخاب فوق‌العاده جالبی باشه بچه‌ها. چون ترس واقعی ابسشن از یه سوال شروع میشه، اونم اینه اگه میتونستی که کاری کنی که یه نفر عاشقت بشه، واقعا این کارو انجام میدادی؟ زیر این ویدیو برام کامنت کن. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.